ویروس جدیدی در چین در حال شیوعه. امروز به بررسی حقیقت پشت ویروس HMPV، متاپنوموویروس انسانی و واکنش سازمان بهداشت جهانی میپردازیم. آیا ما باید نگران باشیم؟ سلام دوستان، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز میخوام به سوالات شما درباره ویروس جدید چینی HMPV جواب بدم. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. ویروس HMPV برای اولین بار در سال 2001 در هلند شناسایی شد. این ویروس میتونه علائمی مثل سرماخوردگی آنفولانزا رو ایجاد کنه، شامل سرفه، آبریزش بینی، تب و در موارد شدیدتر مشکلات تنفسی. راه‌های انتقال ویروس چی هست؟ این ویروس به روش‌های مختلفی منتقل میشه. اصلی ترین روش انتقالش از طریق قطرات تنفسی هستش که هنگام سرفه و عطسه یا صحبت کردن افراد آلوده به هوا پراکنده میشه و افراد دیگه با تنفس این ویروس بهش مبتلا میشن. راه پیشگیری از اون چی هست؟ اگه علائم عطسه و سرفه یا علائم دیگر رو دارید، ماسک بزنید، دستمال بگیرید جلو دهن و بینیتون و بعد از سرفه و عطسه ترجیحاً و سریعاً دستمال رو دور بندازید، دستا و بینیتون رو با آب و صابون بشورید. خیلی زودتر از زمان معمول بهبودی پیدا میکنید. دوستان ببینید، به نظرم بهترین دکتر خود آدمه، بهترین تشخیص هم با خود آدمه. هممون میدونیم کی مریض میشیم و کی کسالت داریم. اگه حس کردید که کسالت رو دارید و حتی سرماخوردگی ساده دارید، ماسکو بزنید، آب نمک غرغره کنید، مرکبات که سرشار از ویتامین C هستن رو مصرف کنید که سیستم ایمنی تقویت بشه و دوره بیماری کمتر بشه. راه بعدی انتقال تماس نزدیک هست با افراد آلوده، مثل بغل کردن، بوسیدن و حتی دست دادن باهاشون. راه سوم انتقال سطوح آلوده هستش. ویروس میتونه روی سطوح مختلف مثل دستگیری درها، میزها و اشیاء روزمره انتقال پیدا کنه. دستها رو آلوده میکنه، شما میاد با لمس صورت، بینی، چشم‌ها و دهان به راحتی ویروس رو وارد بدنتون میکنید. راه پیشگیری کدوم هستش؟ اینکه بعد از تماس با سطوح مختلف و اشیا، دستها رو به مدت 10 تا 20 ثانیه با آب و صابون شستشو بدید و تمام. اجازه بدید یک جنبندی کلی از راه‌های پیشگیری از ابتلا رو دوباره با همدیگه مرور کنیم. پس شد شستن دست‌ها به مدت 10 تا 20 ثانیه، استفاده از ماسک، تا حد امکان اجتناب از تماس نزدیک با افراد آلوده، ضدعفونی کردن معمولی سطوح، تقویت سیستم ایمنی با تغذیه سالم، فعالیت بدنی منظم و همچنین کاهش استرس که میتونه به تقویت سیستم ایمنی بدن کمک کنه. برسیم به گروه‌های در معرض خطر. گروه اول کودکان زیر 5 سال، به ویژه نوزادان و کودکان خردسال هستش، چون سیستم ایمنی این بچه‌ها به طور کامل توسعه پیدا نکرده و در برابر عفونت‌های شدید و ویروس‌ها آسیب پذیرتر هستند. گروه بعدی افراد مسن هستند که بالای 65 سال باشند. با افزایش سن سیستم ایمنی بدن تا حدودی ضعیف‌تر میشه و این افراد در معرض بیماری‌های تنفسی قرار می‌گیرند. گروه سوم افرادی هستند که سیستم ایمنی ضعیفی دارند، مثل افرادی که مشکلات ایمنی دارند، افرادی که مبتلا به انواع سرطان هستند و دارو مصرف میکنن، اونایی که پیوند عضو انجام دادن و داروهای سرکوب کننده سیستم ایمنی استفاده میکنن، باید خیلی احتیاط کنن. همچنین افرادی که بیماری‌های مزمن تنفسی دارن مثل آسم و COPD، یا افرادی که بیماری‌های قلبی دارن، دیابتیک هستن، در معرض خطر عفونت‌های شدید هستند و باید احتیاط کنن. دوستان اگه تا اینجای ویدیو مطلب آموزنده براتون داشته، لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید تا برسیم به گروه آخر که کارکنان پزشکی و مراقبین سلامتی هستند. این عزیزان که در محیط‌های بهداشتی و درمانی مشغول به کار هستند، به دلیل تماس نزدیک با افراد بیمار بیشتر در معرض ابتلا به عفونت‌های تنفسی هستند و بیشتر باید احتیاط کنند. خب واکنش سازمان بهداشت جهانی WHO به ویروس جدید چی هست؟ سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده که شیوع اخیر این ویروس در چین نگرانی زیادی ایجاد نکرده و وضعیت اضطراری هم اعلام نشده و این ویروس باعث عفونت‌های ملایم تا متوسط تنفسی میشه. چون در کشورهای نیمکره شمالی هم زمستونه و هوا هم سرده، طبیعی هستش که مثل همیشه سرماخوردگی و علائم شبه آنفولانزا وجود داشته باشه. این بیماری هم شبیه همونها هستش و البته
سازمان بهداشت جهانی و مؤسسات بهداشتی در حال انجام تحقیقات بیشتری هستند تا ماهیت کامل این ویروس رو درک کنند و در حال کنترل کامل شرایط هستند. گفتن که فعلا جای نگرانی وجود نداره و همچنین سازمان بهداشت جهانی توصیه‌هایی رو هم برای افرادی که آسیب پذیر هستن، اونایی که علائم خفیف دارن کرده. اینکه تو خونه هاشون بمونید و استراحت کنید تا افراد دیگر رو درگیر نکنید. افرادی که علائم شدید دارن در اسرع وقت به دنبال مراقبت‌های پزشکی باشن، ماسک بزنن، مخصوصا در فضاهای شلوغ یا با تهویه ضعیف. اگر هم محیط بسته هست، امکانش از یک گوشه پنجره‌ای باز باشه که تهویه لازم انجام بشه. موقع سرفه و عسل با دستمال یا آرنج خمیده جلوی دهن بین رو بپوشونید. شستن مرتب دست‌ها رو هم شدیداً توصیه کرده. اما دولت چین اطلاعات لازم درباره ویروس و روش‌های پیشگیری به مردمش اعلام کرده و تدابیر بهداشتی مثل قرنطینه افراد آلوده و استفاده از ماسک رو در اماکن عمومی انجام میده. شاید سوال براتون پیش میاد که اگه وضعیت خطرناک نیست پس چرا قرنطینه میکنن؟ سوال خیلی خوبیه. ببین جمعیت چین چند نفره؟ حدود 1,425,000,000 نفر. یه چیزی حدود 1/8 جمعیت کل دنیا. خب حالا اگه جلوی افراد آلوده به ویروس گرفته نشه و این قضیه رو سفت و سخت هم نگیرن، این حجم از جمعیت مبتلا بشن دیگه از حالت عادی خارج میشه و به حالت پاندمی در میاد. یه چیزی شبیه شرایط ویروس کووید کرونا که اگه به موقع قرنطینه میشد و با اون سرعت کل دنیا رو درگیر نمیکرد، این هم آدم جونشون رو از دست نمیدادن. پس پیشگیری بهتر از درمانه و احتیاط شرط عقله. شما عزیزان هم با رعایت اصول بهداشتی هم کاری که موقع سرماخوردگی باید انجام بدیم رو رعایت کنید. هیچ اتفاق نگران کننده‌ای پیش نمیاد. همراهان عزیزم متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراهم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. سالم و تندرست باشید. خدا نگهدار.